اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اذا وقعت الواقعه ای اذکر، اینجا اذا ظرف است و برای ظرف یک فعل اینجا علما چی میکنن؟ مقدر میکنن، میگه یاد کن وقتی را که وقعت الواقعه، واقع شود واقعه. اذا وقتی که در فعل ماضی بالا ازی داخل میشه باز مضارع ترجمه میشه، فکرتان باشه. اذا ظرف است، وقتی که در فعل ماضی داخل شد، این مسائل نحوی و صرفی و بلاغی است، فهمیدین؟ اذا ظرف است، وقتی که سر فعل ماضی داخل میشه، دوزخ در انتظارش است، این دیگه لودم تو رقص میکنه. او کاکاک بشی، همین رقص تا مزدار نیست. در توی ببینی سر بخواد خیسه مست است زیر دول، بشی کاکاک چند دقیقه. و دیگر ببینی امت شروع کرده، فسق از فجایع از گناه است. در موتر بالا میشی سهل میکنی، بالا همین نفر چقدر خوب خواره داره، ریشک داره، کلاهک سفید داره، کمی داخل میشی که دنگ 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 دنگ. اوه تو خود رقاصه برآمدی. این خطرناک است که الله متعال میگه که ثلة من الاولین، یک مجموعه بسیار زیادی از امتهای اولی که صحابه و تابعین و تابع تابعین هستند، و قلیل من الاخرین، و از آخری چی است؟ بسیار کم میره. 5%، 10%، اگر جنتی باشه 90% دوزخی است. الله حفظ کنه. چقدر خطرناک است. این کسایی که جنتی هست الله متعال میگه علی سرر موضونه، بر تخت های هستند که موضونتن، از زر اینا بافته شدن، از زر ساخته شدن، یعنی تخت های طلایی، طلای خالص. متکین علیها، تکیه میکرده باشن به این تخت ها، متقابلین، دوستانه با یکی دیگر روبرو میشن. یطوف علیهم، بینا گردش میکنن خدمتگارها